دوستان، من نیک آریا هستم. 19 فروردین 98 اینجا ایران هستش. در رابطه با این اپلیکیشن SMBWay میخوایم کاربردهای این رو در دنیای بیزینس برای کسب و کارهای کوچیک شما تشریح کنیم. به زبان خیلی ساده میخوایم با ویدیوهای کوتاه، هر ویدیو مربوط به یک کاربرد در این اپلیکیشن، برای شما مسائلی رو مطرح کنیم که شما ببینید که با وجود این چقدر میتونید در زمان و هزینه و دقت کار صرفه جویی کنید و کسب و کار خودتون رو رونق بدید. با ما همراه باشید. هر ویدیو در رابطه با یکی از کاربردها و یکی از مسائلی که شما الان باهاش درگیر هستید. این مسائل هم در ایران هم در آمریکا یا هر جای دیگه مصداق داره و الان خیلی از بیزینس‌ها با همین روال دارن کار میکنن. منتظر ویدیوهای ما باشید. شاد باشید. به امید موفقیت.